یه سیستم ترجیحاً سفید با قطعات NZXT. سلام، خیلی خوش اومدید به یکی دیگه از ویدیوهای کانال احسان R21. توی این ویدیو همونطور که متوجه شدید میخوایم یه سیستم اسمبل کنیم و بیشتر از قطعات NZXT استفاده کنیم. حالا درسته فیزیکی توی کشورمون به قطعات NZXT دسترسی نداریم، ولی خب به صورت مجازی که داریم. پس بریم ببینیم چه خبره. بریم تو کارگاهمون ببینیم چه خبره. اما این سراغ ادامه ویدیو، اگه اینجا جدید هستید لطفاً کانالمو سابسکرایب کنید و زنگولش رو حتما فعال کنید. و در ضمن تا اینجا اومدید و ویدیو رو لایک نکردید، برای حمایت از من حتما این کار رو انجام بدید و بریم توی کارگاهمون ببینیم چیکار میشه کرد. میخوام سفید باشه ترجیحاً. دوست دارم سفید باشه. حالا بازم ببینیم دیگه. برندمون که گفتم میخوام از برند NZXT باشه. خیلی دوست دارم یک کیس از برند NZXT طراحی کنم که همچین خفنم باشه. خب سری مختلف داره NZXT، خب ولی میخوام این سری H700i رو انتخاب کنم. این جزو بزرگترین کیس های این برنده. خب و بریم سراغ قطعاتش تا جایی که بتونم. دوست دارم بروز باشه، ولی خب اگه بروزم نبود اشکال نداره. و این فنم داره تو ذوق میزنه، فن مشکی که به نظرم باید عوض بشه. و این فنا هم جالب نیستن، باید در بیان. خب حالا که سیستممون تقریبا خالی از همه چی شد، خب اینو چرا باز نکردم؟ مادربرد رو ترجیح میدم که از اینتل انتخاب کنم. خب و ایسوس و گیگابایت رو انتخاب میکنیم و همینطور EVGA. بذاریم اول EVGA چی داره با سوکت جدیدمون که سوکت 1200 1700 هم که فعلا خبری نیست. EVGA Z490 داره که خیلی قدیمیه. پس EVGA رو بیخیال میشیم. گیگابایت و بذار اول ایسوس که اصلا نداره. ایسوس با این سوکت اصلا نداره. خب اصلا وایستا ببینم خود برند NZXT مادربرد Z590 سفید داره. ترجیحاً دوست دارم همه قطعات از برند NZXT باشه. البته نمیشه همه قطعات از این برند انتخاب کرد، ولی خب تا جایی که راه داشته باشه ما این کار انجام میدیم. 11900 KF. خب میتونیم به 11900 KF فکر کنیم. مادربردمون تا فرکانس 4600 پاسخگو هست. خب پاسخگو هست 4600 پاسخگوه دیگه خلاصه. خب پس ما فرکانس رو از اینجا میذاریم روی 4500 به بالا. خب من دوست دارم RGB باشه که دستمون بسته نشه. خب 4800 هم که به کارمون نمیاد، 4500 هم هست ولی RGB نداره. چقدر سخت شد. وایسا ببینم. میتونیم فرکانس پایین تر انتخاب کنیم ولی اوورکلاکش کنیم. اون 4000 اینجوری فکر کنم دستمون بازتره. وایسا ببینم. بیا از برند کالرفول انتخاب میکنیم. سری آی گیم ولکان با فرکانس 4200. خب بعدا میریم سراغش رو آپگریدش میکنیم، یعنی اوورکلاکش میکنیم. 32 گیگابایت که برای سیستم گیمینگ کاملا کافیه. میریم سراغ استوریجمون. خب و از نوع M2 و میخوایم یه مدلی انتخاب کنیم که از درگاه جدید یعنی نسل 4 M2 پشتیبانی میکنه، سری پاتریوت وایپر. خب همونطور که دیدید سرعت انتقالش 7000 بود. حتی میتونیم ناپرهیزی کنیم و 2 تا ازش انتخاب کنیم. 2 تا 2 ترابایت که میشه 4 ترابایت که فکر میکنم برای سیستم گیمینگ کافیه. کارت گرافیک هم دوست دارم سفید باشه. خب بعد ببینیم پیدا میشه یا نه. سفیدی که قدرتمندم باشه. نمیشه سفید باشه ولی قدرتمند نباشه. 3080 بهترینش 3080 فکر کنم، که البته توصیه من اینه که سمت 3080 نرید دیگه. کارتی نیست که الان بخواد به کار بیاد. خب نیست آقا، نیست. چی داریم؟ 3080 Ti به نظرتون داریم یا نه؟ کدوم شرکته که سری دست گذاشته رو 3080 Ti؟ بیا 3080 Ti هولو ادیشن AMP که اینا سری اوورکلاک شدهش هست از برند زوتک که ما همین انتخاب میکنیم. دوست داشتم سفید باشه ولی خب کیسمون مشکی هم داره، پس زیاد تو
ذوق نمیزنه. پس ما با یه پاور 1000 وات هم کارمون راه میفته. خب اگه سفید باشه که عالیه، که نیست. چرا؟ 520 وات نه، 700 وات، 750 وات کولر مستر سفید، 850 وات داریم. بیا 850 وات کولر مستر داریم، سری گلد. اینم خوبه. میمونه خنک کننده که فکر کنم این بالا نشه سوارش کرد. ها نظرتون چیه؟ به نظرتون خنک کننده رو میشه این بالا سوار کرد یا نه؟ شما نظرتون چیه در مورد اینکه چه برندی از همه بهتره، یا اصلا خودتون طرفدار کدوم برندی؟ خب اینجا ما ترمالتک سفید داریم که این بالا میشه سوار بشه، ولی مشکلش چیه؟ فکر میکنم اینجا میشه سوارش کرد. خب ما اینجا سوارش میکنیم، بالا هم دستمون باز باشه. میخوام بگم دستمون باز باشه، میگم دستمون خالی باشه. بالا هم دستمون باز باشه که بتونیم فن بذاریم روش. این از خنک کننده خوشگلمون. داشتم اینو میپرسیدم ازتون که به نظرتون کدوم برند از همه بهتره؟ یعنی خودتون طرفدار کدوم برندین؟ به نظرتون چه برندی توی قطعات جانبی مثل کیس، فن اینا از بقیه بهتره؟ نظرم اینه که RGB باشه. خب و بیا برند سیلورستون که نه، میخوام 14 باشه. فن 14 به نظرم بهتره. فن 14 که سفید باشه. از برند فرکتال دیزاین فنمون دوست داشتم خودش مشکی باشه. خودش مشکی نباشه یعنی وایسا ببینم آیا این فنو میشه این بالا هم گذاشت یا نه. چرا فرکتال دیزاین این بالا میشه 2 تا گذاشت. خب نه، من دوست دارم سفید باشه. فن 14 که سفید باشه. وای چرا نداریم؟ یه بازی داره گند میزنه به بیلد من با نبودن نمونه هایی که من دوست دارم باشن و نیستن. الان از این چرا نباید 14ش باشه؟ یا از مثلا این کورسیر چرا نباید 14ش باشه سفیدش؟ این خوبه. بیا 12ش هم همین کورسیر رو انتخاب میکنیم. البته ببین 12ش دیده نمیشه. خب یعنی اینجوریه. بذار من 12ش رو از همون برند فرکتال دیزاین انتخاب کنم. 12 فرکتال دیزاین. خب اینجوری شد. ببینید اینجوری به نظرم قشنگتره چون قسمت بالا مشکیه. خب اگه کلا سفید باشه خیلی تو ذوق میزنه. الان قشنگتر شد. خود NZXT خنک کننده سفید نداره. خیلی عجیبه برام. ولی برند دیگه دارن. مهم نیست. حالا من از این برند انتخاب کردم که کلا سفیده. ولی اونی که برای برند NZXT بود خیلی خنک کنندش خوشگل‌تر بود به نظرم. ولی خب هم سفید نبود، همین که RGB نداشت. فقط رو قسمت هدسینک خنک کنندش یه نمایشگر داشت که دما رو بهمون نشون میداد. اونم جالب بود ولی خب نیست دیگه، چیکار کنم. و میریم سراغ یه بخش جالب. ما اینجا میتونیم 2 تا SSD سفید هم داشته باشیم با ظرفیت 1 ترابایت. و حتی این پشت هم میتونیم داشته باشیم ولی خب نیازی نیست دیگه. اینجا گذاشتم قشنگ‌تر هم هست. RGB هم داره، خیلی خوشگل‌تره. بریم سراغ کابلاش. سفید و مشکی باشه به نظرم باید جالب باشه. نکته جالب ماجرا اینه که کاب کشی تو این بازی خیلی تر و تمیزه. یعنی کاب کشی ها اتومات یه جوریه که دیده نمیشن. خب الان خودت اگه کاب کشی کنی گرد میزنه به ظاهر کیست. حالا میریم چیزایی که ازش برداشتیم و بذاریم سر جاش. یه دونه این بود که نباید یادم بره. ببین چقدر مرتب شد. ترجیحاً سعی کنید یه مقداری بیشتر هزینه کنید. خب منی که خودم پاورم ماژولار نیست دارم این توصیه رو بهتون میکنم. یه مقداری بیشتر هزینه کنید ولی پاور ماژولار بخرید. من موقع چون میخواستم هزینه رو صرف چیزایی بکنم که واجب تره، خب ترجیح دادم که نمونه غیر ماژولار بخرم که خیلی ارزون تر بود. ولی الان به نظرم این که هزینه میکردم ماژولار میگرفتم خیلی بهتر بود. خب آقا چقدر خوشگل شد. بریم روشنش کنیم ببینیم چی میشه. اول نیاز داریم که ویندوز نصب کنیم روش. خب
وای چی شد؟ خیلی خوشگله. حالا نرم افزارش که نصب کنیم، خب یه تست هم باید ازش بگیرم، نمیشه تست نگیریم. نرم افزارش که نصب کنیم مشخص میشه که چی کار است. یه مقداری هم شاید اوورکلاکش کردم. خب فکر کنم اوورکلاک جواب داده. الان امتیازمون باید بیشتر بشه. بذار تستش تمام بشه ببینیم آیا این پردازنده بالاخره قراره به اوورکلاک ما جواب مثبت بده یا نه. شد 17411 تا. خب ولی همونطور که میبینید FPS توی سی پی مون خیلی رشد کرده نسبت به حالت بدون اوورکلاکش و به نظرم قدرت سی پی خیلی بیشتر شد و روی قدرت کارت گرافیکمون هم تاثیر گذاشت. روی هم رفته اگه از اوورکلاک سر در بیارید کار خیلی جالب و باحالیه. ولی خب عمر قطعاتتون میاد پایین، حواستون باشه. خب بریم از ویدیو این دفعه. من امیدوارم از ویدیو خوشتون اومده باشه و براتون جالب بوده باشه. درسته که نشد همه قطعات از برند NZXT باشه، ولی به نظر من کیس خیلی قشنگ و جذابی شد. البته دو تا نکته وجود داره. اولیش این که همه قطعات از برند NZXT توی این بازی موجود نیستش. مثلا NZXT پاور داره و همینطور خیلی از قطعات جانبی دیگه که توی این بازی هنوز موجود نیست. و دوم اینکه قطعاتی که از این برند توی این بازی موجودن تنوع رنگشون خیلی کمه. مثلا همونطور که دیدید یکی از قطعاتی که توی بازی موجود هست از این برند ولی خب رنگ مشکیش فقط توی این بازی موجود بود، خنک کننده سی پی بود که من اول ویدیو گفتم دوست دارم سفید باشه همه چی. روی هم رفته از قطعاتی که انتخاب کردم راضی بودم و به نظرم سیستم خوشگلی شد. حالا تا نظر شما چی باشه؟ ممنون که ویدیو رو دیدید و تا ویدیو بعدی از کانال احسان آرمیستو یادتون نره که شاد باشید و خدا نگهدار.